الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز. براتون آرزو میکنم که در صحت و سلامت و عافیت باشید، زیرا که عافیت بهترین چیزی است که خداوند به بندگانش میبخشد. در مورد احسان صحبت میکنیم. احسان یکی از مهمترین مراتب و مقامات عبودیت و بندگی است. احسان در همه چی وجود دارد. هر کاری که میخوای انجام بدید بهترینش میشود احسان. این کار دنیوی باشه یا کار اخروی باشه. احسان صدقه است که به خوبی داده می شود. احسان نمازی است که به خوبی خونده می شود. زکاتی است که به خوبی پرداخت می شود در زمان و در مکان و در وقت و در اندازه اون. همچنین در تعامل با هم دیگه دستور داده شده اگر زن و شوهر از هم جدا میشن با احسان جدا بشن از هم دیگه. این مقام و این منزلت بزرگی که احسان داره رو امروز در حضور جناب شیخ منصور حسینی مهمان گرامی برنامه بحث خواهیم کرد. ارسلام دارم خدمت. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بله. ما در هفته گذشته درباره احسان صحبت کردیم. یعنی در واقع در 2 هفته گذشته هم فضیلتش رو گفتیم، هم بعضی از مراتب و مقاماتش رو گفتیم. و امروز در مورد در واقع اگه بگیم مقامات یا مراتب احسان صحبت میکنیم. اگر اشاراتی بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله و الصلاة والسلام علی رسول الله. خب احسان چیزی است که خدا امر کردن، دوست دارن، از صفات خداست. حالا و از ما هم خواسته که این صفت داشته باشیم در همه کارهامون. حالا چگونه ما میتونیم به این مقام دست یابیم؟ این مهم هست. چه راهی انسان میتونه که چگونه من محسن بشم، احسان داشته باشم در کارها؟ اولین گامی که برمیداریم اینه که بدونیم که عالم محضر خداست. در همه ما در برابر خداوند حضور داریم. شما وقتی که در برابر حالا صاحب کارتون، مسئولتون دارید میبینه چگونه کار انجام میدید، همین گونه اگه دوربینی گذاشته شده بله. و میدونید که تحت نظارت هستید. بله. انسان چگونه کار انجام میده، چقدر مواظب هست که اشتباهی نکند. به همین صورت انسان در برابر خدا ایستاده. درست است که ما خدا را نمیبینیم، اما خداوند ما را میبیند. وقتی که از رسول الله صلی الله علیه و سلم سوال میکنن جبرائیل علیه السلام که احسان چیه؟ بله. احسان میفرمایند که ان تعبد الله کانک تراه. عبادت خدا مثل که تو خدا را میبینی. فإن لم تكن تراه فإنه یراک. تو خدا را نمیبینی، خودت را میبیند. و در اینجا هم علما میگن که منظور از عبادت فقط نماز نیست، که بله. تمام اعمال هست. اونی که تاجر هست در سر کارش باید بدونه که خدا مراقب اعمالش هست، جنس بنجل و خراب و فاسد و به مردم غالب نکنه. اونی که معلم هست، اونی که مهندس هست، اونی که فروشنده مواد غذایی باشه، فروشنده مسائل ساختمانی باشه، هر کس، اونی که مسئول است در یک اداره‌ای، کارمند هست، بدونیم که ما در درگاه خدا ایستادیم. هر کاری که الان انجام میدیم در برابر خدا هستیم. خدا وقتی که در مورد حالا منافقین یا ضعیف الایمان ها صحبت می‌فرمایند، یعنی که یستخفون من الناس ولا یستخفون من الله. از مردم پنهان میکنن، خجالت میکنن از مردم. بله. چون خجالت میکنن، نمیخوان مردم بدونه. اما از خدا این پروا رو ندارن. این خیلی خجالت خطرناک هست این. بله. خیلی وقتا انسان ها در رو خودش میبنده که هم نوع خودش انسانی متوجه نشه که انسان چی کار میکنه، دزدی میکنه، اختلاس میکنه، کارهای ظاهر سازی میکنه برای اینکه در ظاهر مردم بگن خوبه، در پنهان میکنه گناهاشو، خیانتهاشو، تجاوزاتش رو و اصلا فکر نمیکنه خداوند نظاره‌گره. یستخفون من الناس ولا یستخفون من الله. اینجا فرمودن که ان تعبد الله کانک تراه فإن لم تكن تراه فإنه یراک. او که تو رو میبینه دی، فرق نمیکنه. رسیدن به این مرحله خیلی مهم هست که ما همیشه وقتی خدا میفهمیم که خداوند آگاه هست، عالم الغیب و شهاده هست. و ما كنا غائبین. شما وقتی کاری انجام میدید ما غایب نبودیم،
حاضر بودیم، شاهد هستیم، میدیدیم. خب این روی انسان تاثیر میذاره که کار را به زیباترین وجه ممکن انجام بده. حالا چه در چشمان قانون، برابر چشمان قانون باشه، یا انسان قانون حضوری نداشته باشه، مردم باشند یا نباشند، براش مهم نیست. مهم میگه که خدا میبینه، پاسخگوی خدا خواهد شد. اینجا اگر کسی نتونست اونو مؤاخذه کنه، میگه که من در درگاه خدا مؤاخذه میشم. بدین خاطر به زیباترین کار وجه ممکن انجام بده. یعنی این که انسان حضور خداوند رو در همه چیز، در همه اعمال خودش، در همه حرکات و سکاناتش در نظر بگیره، این تشویق میکنه، کمک میکنه به انسان که کار رو خوب انجام بده. بله. و احسان در عمل داشته باشه. خیلی مهمه این که واقعا انسان باید در واقع به این معنیه درجه ایمانش رو به خداوند بالاتر ببره، شناختش رو در مورد خداوند بالاتر ببره. من خیلی جالب اون آیه که قد نرى تقلب وجهک فی السماء، یعنی پیامبر به زبان چیزی رو نگفته، تو دلش بوده و آرزویی داشته، ولی همیشه آسمان رو نگاه می‌کرده. میگه این تقلب وجه رو، نگاه کردن آسمان رو، خداوند میگه خدا این رو میبینه و نتیجه اصلی اونی که در دل تو هست رو میدونه. بله. حتی در بحث‌های محبت، بغض، بله، کسی را متهم کردن، تمجید از کسی کردن، همه اینها انسان وقتی که ببین در برابر خدا هست، آیا میتونه واقعا تمجید و تعریف به حق و ناحقی از کسی کند؟ میتونه دیگری را متهم کند؟ خب اینها وقتی که انسان خود را در درگاه خدا ببیند و میدونیم که در درگاه خدا فرق نمیکنه، ما الان همه در درگاه خدا ایستادیم، بله، فقط ما خدا رو نمیبینیم، اما خداوند که بر ما کاملا اطلاع دارن. این از ذهن انسان غافل میشه. انسان خیلی حس مادیگرایی داره، یعنی چه حالا بعض وقتا ایمان که ضعیف میشود، حس مادیگرایی ما بیشتر میشود. دقیقاً. بله. چون فقط اون چیزی که محسوس و ماده هست اونجاست که روی ما تاثیر میذاره. ترس از اون چیزی که در ذهن ما هست، انسان هم نوع خودمون، قانون فلان، اما از خدا غافلی. هر اندازه که انسان مادیگرایش بیشتر از خدا غافل بشه، مادیگرایش بیشتر میشه. بله. مادیگرایش بیشتر میشود. خب میبینیم که توکلش هم بر ماده و دنیا و بله. اینه خیلی. این یک گام هست. گام بعدی اصلا خود انسان قرآن خوندن. هر اندازه که انسان قرآن بیشتر بخونه و یا فهم قرآن رو بیشتر داشته باشه، بله. این احساس احسان در انسان به وجود میاره. در خود قرآن خوندن دقت کنید. انسان با وضو باشه، لباس تمیز داشته باشه، خودش رو معطر کنه، بعد رو به قبله بشینه، مؤدبانه بشینه. خب اینا همه تأثیر احسان هست. حالا وقتی خسته شد اشکال نداره، خب در حد توان هست دیگه. بله. انسان حتی یه وقتی انسان دراز بکشه، پهلو هم بخوابد، خسته است نمیتونه یا بیمار هست، در حد توانش. مهمه که این قرآن خوندن، بعد قرآن خوب خوندن، تلفظ درست قرآن، اینا هم از احسان هست. خیلی بهش توصیه شده این که انسان قرآن رو خوب بخونه. بله. و بعد فهم قرآن، که این احسن الحدیث که خدا نازل کرده زیباترین سخن هست. خب پس این قابل فهم هست، اومده که بهش عمل کنیم. اتبعوا احسن ما انزل الیکم من ربکم، زیباترین چیزهایی که از سوی خدا نازل شده پیروی کنید. بله. به زیباترین وجه ممکن من دستور خدا رو انجام بدم. اگه دستور این داری و اینم حق داری، اون چیز زیباتر هست من انجام بدم. وقتی بحث عدل میشه و احسان، انسان تا میتونه احسان کنه برای کسی که مستحق احسان هست. یکی هست مستحق عدل میشه، بله. یکی مستحق احسان هست. اول احسان، اگر نتونستی باید اون وقت دیگه بله. مرحله بعدیه که عدل. بله. پس خواندن خود قرآن واقعا به انسان احسان یاد میدهد در کارهاش. بهت میگه کجاها باید احسان کنی. بله. به خصوص زمانی که بر اساس فهم باشه، تدبر در قرآن. بله، تدبر. بیایم به سیرت رسول الله صلی الله علیه و آله نگاه کنیم، چقدر در کارهاش احسان داشتن، در رفتار با اونی که مسلمان هست، با غیر مسلمان، با خانوادهش، با کودکان، با محیط زیستش، با حیوانات. همه اینها این که چگونه در همه امور احسان داشتن، حتی در جنگ. بله. که خداوند فرماند که زیاده روی نکنید.
خب این زیاده روی کردن یعنی اینکه شما جانب احسان رو در نظر داشته باشید. یا زمانی که فرمودن که وانفقوا فی سبیل الله ولا تلقوا بایدیکم الی التهلکة و احسنوا ان الله یحب المحسنین. خودتون رو به تهلکه نندازید با بخل، با انفاق نکردن، کمک نکردن به بندگان خدا. بعد میگه که احسان کنید، چون این هم احسان به خودت هم احسان به جامعه است دیگه. احسان کنید. پس خواندن سیرت رسول الله، بزرگان دین، اصحاب رسول الله، بزرگان، حتی انسان‌های صالحی که هنوز در جامعه ما هستن، انسان وقتی که سیرت اونها رو میخونه حتی اونها رو میبینه. دیدن این افراد دیدن افرادی که واقعا انسان‌های صالح هستن به احسان در کارهامون خیلی کمکمون میکنه. حتی شما انسان‌هایی که نظر مادی امکان داره که مسلمون نیستن ولی موفق هستن، بله. شما وقتی که سیرت اینها رو میخونید، چه کارهایی کردن، چگونه این فعالیت داشته باشن، خب انسان تشویق میشه به احسان کردن در این زمینه. دقیقاً. یعنی در زمینه تجارت باشه، در زمینه مثلا وقتی انسان خوب موفق رو میبینه میخوام مثل اونا باشه. بله. بالاخره ازش یاد میگیره که بله. چطوری بله. سبب موفقیتش چی بوده که او هم این احسان رو داشته باشه. یاد گرفتن این هست. و گام بعدی اینه که انسان بیاد ببینه که چه چیزهایی در دین مهمتر هست از اولویت ها رو. این چیزی که اهم هست، بعد یاد به مهم. یه وقتی امکان داره ما به بعض چیزهایی که میگیم اگه سنت باشه اهمیت بیشتری میدیم، به فرض کمتر. مثلا روزه میگیریم، حالا روزه سنت، ولی زبانمون رو کنترل نمیکنیم، بعد میگیم به مردم، غیبت میکنیم. خب اینجا اولویت اینه که زبان رو کنترل کنیم. بله. حق مردم هست. تو حتی اگه روزه فرض هم باشه این کار انجام بدی گناه داری. مثلا شب بلند بشه، نماز شب بخون، نماز صبحش ازش فوت بشه یا نتونه به جماعت برسه. خب نماز فرض شما رها میکنید به خاطر این کار. امکان داره روزه سنت بخواد بگیره اما از کارهای باقی زندگیش عقب میفته، نمیتونه انجام بده چون روزه روش تأثیر گذاشته. بعضا نمیتونه روزه بگیرن. بله. خب وقتی میدونی که روزه روی تو تأثیر میذاره، نمیتونی فعالیت درست داشته باشی، کارها تأخیر میفته، پس احسان این است که شما اولویت رو باید بسنجی. اولویت رو بسنجی. بله. به همین صورت در بحث انفاق میزه، بعد بحث رفتار زندگی با مردم واقعا خیلی مهمه، چون ما وقتمون محدوده، یعنی عمرمون محدوده. یک عمر کوتاهی داریم، این عمر کوتاه رو چگونه صرف کنیم، به چی بپردازیم. وقتی که ما میریم سراغ این که چیزهایی رو که اجرش کمتره، تأثیرش کمتره، عمرمون رو صرف اونا میکنیم، چیزهای مهمتر و اساسیتر و مؤثرتر رو رها میکنیم. اینه که در نهایت خسارتمند ما هستیم، چون نتونستیم اون عمر رو و سرمایه‌ای که خدا داده در چیز خوبی صرف کنیم. میان برنامه رو میبینیم، برمیگردیم خدمت شما. بینندگان عزیز با ما بمونید و برمیگردیم. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در بخش اول صحبتمون امروز پرداختیم به اینکه چگونه به درجه احسان برسیم. ما در بحث احسان صحبت کردیم، چگونه بتونیم ما به اون درجه برسیم که تبدیل بشیم به محسن، جزء محسنین باشیم، زیرا که خداوند محسنین رو دوست داره و صفت احسان و صفت محسن بودن صفت پیامبران خدا بوده، صفت بندگان صالح خدا بوده که دارای چنین ویژگی و صفتی رو داشتند. داشتیم در مورد مراتب اعمال صحبت می‌کردیم جناب شیخ منصور، اینکه یکی از چیزهایی که ما رو میرسونه به درجه احسان اینه که اولویت ها رو در نظر بگیریم. بله. پس در نظر گرفتن زمان و هم مکان. بله. این در احسن بودن کار خیلی تأثیر داره. مثلا خداوند میفرماید که لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح و قاتل اولئک اعظم درجة من الذین انفقوا من بعد و قاتلوا. اولویت الان دقت کنید، کسی که قبل از حالا فتح مکه باشه میگیم انفاق کرده، در راه خدا جنگیده، مثل کسی نیست که بعد از فتح مکه باشه. در حدیث میفرماید چه بسا یک درهم ارزش 1000 درهم داشته باشه. به خاطر همین نماز اول وقت بهتر از نمازی که بعدتر میخونیم. بله. یعنی هر چیزی که انسان
در یه زمان واقعا این کار به عنوان زیباترین کار هست، امکان داره یه زمان دیگه این کار زیباترین کار نباشه. دقیقاً. پس این باید بدونه که اولویت همیشه یک حالت نمیمونه، که حتی اگه الان این کار بهترین کار بود، امکان داره چند روز بعد، چند لحظه بعد این کار اولویت نداشته باشه. یه چیز جالبی، یه همسایه داشتیم که چیز بود، کار صیفی کاری و سبزی و اینا میکرد. بعد دیگه بچه‌شو نصیحت میکرد. وقتی نصیحت میگم میگفت که من زمانی از تو میخوام که کاری رو انجام بدی که ارزش داره. میگم من خیار میارم توی بازار، خیاری که اول وقت میاری و قیمت خیار اون وقت نمیدم چه اینقدر هست، ارزشش خیلی بیشتر از اونی که وقتی خیار اومد پایین ترین قیمت خودش یک ریال و 2 ریال فروختن، دیگه چه ارزشی داره؟ همه دارن، همه جا هست. من میخوام وقتی رو میخوام که تو باشی، کاری رو انجام بدی که در کنارم باشی، ارزش داره اون وقت. ولی وقتی که کالایی که تو میاری ارزشش پایین اومد، اون کالا شد هم دست همه بود، همه داشتند و ارزشش هم خیلی پایین تر بود، دیگه هیچ افتخاری نداره. افتخار اونه که زمانی دست تو باشه که دیگران نداشته باشه. بله واقعا درسته. بله. پس هم زمان هست و همین که نبایست یه وقتایی به حساب کار دیگری انجام بدیم. یه وقت امکان داره طرف مثلا انفاق رو خانواده‌اش میکنه، به خانواده‌اش نمیرسه اما به دیگران میرسه. بله. به خویشاوند خودش نزدیک درجه یکش نمیرسه، میره به دیگران کمک میکنه. حتی در دعوت. بله. حتی در دعوت زن و فرزند خودش رو دعوت نمیده، آگاهی بهشون نمیده، درسی براشون نمیذاره، راهنمایی نمیکنه، ولی شب و روز مشغول. خلاص حالا مواقع تواصل اجتماعی هم وجود داره، اینستاگرام و فلان و فلان، و میشینه نصیحت میکنه و بحث میکنه و مناظره میکنه. از اون طرف هم شاید بچه‌ها اصلا بهشون هم نمیرسه، چیزی هم یادشون نمیده. بله، چون اینجا خودش مشغول کرده، اولویتش اینجا قرار داده، در حالی که اولویت خدا فرموده که خانواده هست. انفسکم و اهلیکم. بله، خود انسان هست و بعد خانواده هست و بعد دیگه شروع میکنه به دایره هایی با واسطه میشه. انفسکم اول اینه. بله. مرحله بعد ما میتونیم که گام بعدی اینه که نفس رو باید وادار کرد. بله. نفس تنبلی رو دوست داره. چرا؟ آره، مثلا چرا میگیم تکلیف هست. لا، مثلا میگیم لا یکلف الله نفسا الا وسعها. نفس اگه رهاش کنید، خب دوست داره چرا کار کنه؟ چرا تو گرما، تو سرما، حتی کار کردن، درس خوندن. بله، میاد درس خوندن، نماز خوندن، چرا صبح بلند بشی سبک هست. نفس باید وادار کنی. این مدتی که بچه‌ها درس آنلاین درس می‌خوندن، یه تنبلی درست کرد. اینکه یکی از آثارش این بود همه نشستن، حالا بعضی زیر پتو، خب لپتاپ یا موبایل یا هر چی دستشونه، مشغول میشن. چند ساعت یه بار میرن یک چیزی میارن میخورن، یه حرکتی هم میکنن. خب عادت کردن به این شیوه تنبلی. الان که دوباره مدارس شروع میشه، یک کمی براشون سخته. واقعا نفس رو باید رام کرد. نفس رو باید رام کرد. مثل یک، حالا بگیم یک اسب وحشیه که اگه میخوای سواری بده باید اینو رام کنی، و الا بت نمیده. نفس خیلی قدرت ها داره. بشر، خداوند خیلی توانمندی ها به انسان داده، ولی وقتی سرکش باشه هیچ کاری برات نمیکنه، هیچ کاری برات انجام نمیده. کار خیری برات انجام نمیده. ولی وقتی این رو ترویض کردی، رامش کردی، آموزشش دادی. الان ما خیلی داریم، مثلا من مثال اسب رو زدم. اسبایی که آموزش دیدن خیلی عجیب میبینی که این اسبا چه حرکاتی رو انجام میدن، چطوری مثلا در مسابقات موفق میشن، حتی پرش‌های مختلف. و اسبای دیگه هم هست که فقط راه رفتن عادی رو میدونن. بله. علت اینه این رو تربیت کردن، آموزش دادن، و اون یکی رو اهمال کردن. اون اهمال شده ولی این تربیت شده. نفس بشر هم دقیقاً همینطوره، باید تربیت بشه تا کار برات انجام بده. بله. بس اینه که ما باید نفس خودمون رو واقعا وادار کنیم. اگر رهاش کردیم هیچ چیز، این سختی ابتداست همیشه. هر کاری سختی توش هست، ولی بعد شما نتیجه میبینید. همونطور مثالی که شما زدید در مورد همین رام کردن یک اسب، خب آسان هست. خب اون اسب در از سرکش هست، نمیخوادم یادش نده، یه سواری هم بد نمیده. آره، ولی وقتی که رامش کردی، وقتی که یادش دادی، بعد این سختی هایی که خودت کشیدی نتیجهشو میبینی. در باب حالا احسان که صحبتمون هست همینه. انسان وقتی نفس خودش رو وادار کنه، نفس تنبل هست، گرایش به شهوات، هم تا در حدیث میفرماند که بهشت
با سختی ها پوشیده شده، جهنم با آسانی ها و شهوات خیلی آسون هست. مثلا این اسب رو زدی، من حتما جناب عالی هم دیدید یک ویدیو کلیپی هست، مردی که پا نداره و اسب میاد میخوابه تا این مرد سوار بشه بعد بلند میشه و خیلی اسب میخوابه، مرد میاد سوارش میشه بعد اسب بلند میشه و این اینطوری نیست که فکر کنن بله این اسب دلش سوخته. این اسب یاد گرفته، یادش دادن که چیکار باید بکنه، وگرنه دلش سوخته شه. اگه اسب دیگه یو بیارن هرگز این کارو نمیکنه. یه ولاغی هست مورد همین ویدیو میگه که بخواد بار بذاره، خود یه نفره میخوابه تا بار روش بذاره. آره. خب کی یادش داده؟ یاد گرفته. خودش که اینطوری که نیست. اگر اصلا بار نمیبره. ولاغ دیگه بیاره اصلا این کارم نمیکنه. اصلا بار نمیبره. ولی خب این مجاهدت نفس، واقعا این چرا خدا از اون به عنوان مجاهدت جافت کرد و جاهدو. این مجاهد نفس باید باش مجاهده کرد. نفس بشر خیلی توانمندی ها داره. اگه میخواد این توانمندی رو بهت بده باید رامش کنی. بله. ولی بهت نمیده. باید کنترلش کنید. سرکش هست. آره سرکش هست. نفس سرکش بشر رو چه چیزایی رام میکنه خودش یه موضوعیه که باید دربارش صحبت شه. و همچنین بحث اینه که در مسئله چیز که انسان خوب کاری رو انجام دادن، یعنی حتی وقتی در مسئله احسان رسیدنه که انسان سعی کنه کارو درش حالت تخصصی داشته باشه. منی که در یک مسئله تخصص ندارم نمیتونم احسان داشته باشم. یعنی باید یاد بگیرم، علمشو داشته باشم. هر کس میخواد تو فیزیک باشه، تو شیمی باشه، توی ریاضیات، تو دین باشه، توی تجارت ادب باشه، تجارت باشه، روابط با مردم، چیزایی که الان هست که بیان در بحث بزنس میاد تجارت که چگونه مشتری جذب کنی، چه تبلیغاتی، همه اینها تا زمانی که انسان علم نداشته باشه نمیتونه به این درجه برسه. خوب کار انجام دادن نیازمند این است که انسان خوب بداند. پس دانستن خوب یعنی خوب در چیز بدونیم که بتونیم خوب کار رو انجام بدیم، به زیباترین وجه ممکن انجام بدیم. در حدیث مثلا رسول الله صلی الله علیه و آله فرمود که ان الله یحب اذا عمل احدکم عملا ان یتقنه. بله. اتقان در کار یعنی اینکه کار تو درش استاد باشی. این بحث اتقان هست. بله بله. متخصص بشی تو کارت. نه اینکه انسان از هر دری بخواهد بگوید و بنویسد و انجام بدهد همه کاره باشه، نمیشه. باید تخصص داشته باشی که خوب، مخصوصا این زمانه ثابت کرده که الان دیگه مثل قدیم نیست که یک کسی همه فن حریف باشه. در اون زمان هم نبوده ولی به هر حال بودن کسانی که چندین حالا شاگردها خیلی کم هستن. چندین علم رو مثلا میخوندن، حتی در علوم شریعت و علوم پایه‌ای که میخوندن، صرف و نحو و بلاغه و فلسفه و منطق و اصول و فقه و همه اینها رو میخوندن و در همش هم شاید حرف داشتن برای گفتن، اما در یکی یا دو تا از اینها تبدیل میشن به یعنی صاحب رأی و صاحب نظر بودند. باز در همونجا هم خودشون متخصص میشن. عیناً مثل یک پزشک عمومی است که بعد این پزشک عمومی هی تخصص میخونه. در این بحث عمومیاتش یک چیزایی میدونه از عمومی، در باقی امور پزشکی هم میدونه، اما تخصصش در چیز دیگری است. درست. حالا اینجاست که ما نیاز به تخصص داریم که وقتی که انسان متخصص شد اینجاست که بعد این متخصص کار رو هم به زیباترین وجه ممکن انجام بده. بحث دیگه که پیش میاد جناب شیخ اینه که واقعا این احسان که با این همه تأکیدی که قرآن داشته، احادیث رسول الله صلی الله علیه و آله داره، اصلا در چیز خواست بشر هم هست. حالا ما وقت نگاه میکنیم در تمدن بشر، تمدن مادیش نگاه کنید، هر اندازه که احسان بیشتر شده این تمدن میبینیم که درخشش بیشتری داره و چه بسا ماندگاریش هم بیشتر هست. و هر اندازه هم که احسان در همه زمینه، نه فقط در زمینه مادیش، میاد در زمینه اخلاق میاد، در مورد انسانیتش میاد، دینش میاد، همه چیز میاد. هر کدام که دیگه، چون اینها مکمل هم دیگه هستن. اینها مثل یک ساختمون است که شما میخواد درست کنید مواد مختلف لازم دارید. این تمدن بشر هم به همین صورت. اگه یکیش زیاد شد، یکیش کم شد، اصلا نبود، خب این تمدن، این خونه فوری فرو میریزه. من یک سوالی که لازم میدونم اینجا مطرح بشه و اون این که ما مسلمانان، جامعه اسلامی رو میگم به عموم، جوامعی که مسلمان هستند، احسان رو فقط در یک بعد دیدن، این که احسان یعنی صدقه بدی.
دیگه کلمه احسان در واقع معنیش رو از دست داده. امروز ما مثلا از ظاهر دینی میبینیم یک ظاهری رو رعایت میکنه، حالا یه ریشی، یه عمامه، یک تسبیحی دستش بگیره، حالا تا چقدر اینایی که میگم صحیح و غیر صحیح به جای خودش، ولی اینکه دین رو به این ظواهر اکتفا کردن، فرض به این که همه اینها درست، اکتفا کردن به اینها و نیاوردن احسان در میدان عمل و کار. امروز ما نداریم، نیست کشوری از کشورهای اسلامی مثلا یک تولیدی رو داشته باشه که بگیم در این تولید سرآمده، غیر ثروتایی که خداوند داده اون به جای خود که خیلی فراوان هست، ولی در تولید خودش. امروز مثلا میگن فلان کشور اروپایی در این بارزه، اون یکی در این بارزه، اون یکی در این بارزه، اما ما نداریم کشور اسلامی. این فکر نمی کنم در فرهنگ اونها، در دین اونها به اندازه ما نصوص دینی وجود داشته باشه در باب احسان. بله. ولی کمترین عمل بهش میشه. که من میخواستم در روابط بین انسان ها هم بهش بپردازیم، در بحث طلاق به عنوان یک نمونه که در جامعه واقعا بحران ایجاد کرده. بفرمایید. بله. اولا که ما اگر خودمون رو به عنوان اون که خدا خواسته امت معرفی کرده، بله، فرمان که کنتم خیر امت بله، اخرجت للناس تأمرون بالمعروف و تنهون عن المنکر، بهترین امت هستید. علتش هم چیه؟ خب به اضافه آخرش هم که و تؤمنون بالله، بله، امر معروف هست، نهی از منکر هست، ایمان به خدا. حالا ما متاسفانه همیشه نصوص دینی را کج فهمیدیم یا درست نفهمیدیم، بله، یا خیلی کوچکش کردیم. اینقدر در یک بعد فقط بعد خیلی کوچیکی قرارش میدیم. حالا حتی در بحث امر معروف نهی از منکر که میاد، همه ذهنمون در چیه؟ نه نماز بخون، خانم حجاب بزن، حاجب داشته باش، موهات بیرون نباشه، اونم با شیوه بد و پرخاشگری. این کل امر به معروف و نهی از منکر ما اینه. در حالی که وقتی یک امت داره صحبت میشه، امتی داره میگه تو شما امتی هستید که بهترین هستید به خاطر امر به معروف نهی از منکر. امر به معروف در باب عقیدت میاد، در باب صنعتت میاد، در تجارتت میاد، بله، اقتصادت میاد، سیاستت میاد، مسائل اجتماعیت میاد، همه میاد که تو بایستی زیبایی معروف. بله، برمیگردیم. اگر اجازه بفرمایید میام برنامه رو ببینیم. بینندگان عزیز، برمیگردیم به استودیو. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در بحث راه‌های رسیدن به احسان بودیم که چگونه میتونیم به این درجه از احسان برسیم که برخوردار بشیم از اجری که خدا برای محسنین قرار داده است که فرمود ان الله لا یضیع اجر المحسنین. در بحث امر بالمعروف و نهی از منکر به عنوان اینکه ما خیر امت هستیم، بهترین امت که دارای صفت امر بالمعروف و نهی از منکر، اشارات کوتاهی فرمودید و ما توقف دادیم برنامه رو. یک چیزی که خیلی مهمه و اون این که خود امر به معروف و نهی از منکر تبدیل شده به یک وجه خشنی در اسلام، به جای اینکه این در ما رو تبدیل بکنه به احسن امت و خیر امت، تبدیل شده به مثل یک دید بد و یک موضوع خشن و یک موضوع تند نگاه میشه. وقتی بهش میگیم من امر معروف میکنم، فکر میکنیم باید اگه دیدیم مردم دارن عروسی میکنیم بریزیم داخلش رو به هم بزنیم چون دارن مثلا درش موسیقی وجود داره. اگه دیدیم تو سر خیابون، ما رو شخصا رو نمیگم، حالا تو جوامعی که وجود داره، اگه توی خیابون یه خانومی با مثلا فرض کنید موش بیرون داره راه میره یا داره کاری میکنه، بپرن و اون رو با تندی و با خشونت باش تعامل کنن. و همچنین موارد دیگه. آیا ما چنین مواردی رو واقعا وجه احسن امر بالمعروف و نهی از منکر چی است؟ نه اینکه وجه احسن امر معروف هم نیست، وجه زیبایی از جامعه اسلامی، از اسلام هم نشون نمیده متاسفانه. یعنی برداشت های بد و عمل های بد، هم برداشت بد از نصوص شریعت داشته باشیم و هم اینکه بد عمل کنیم به نصوص شریعت، حقیقتا ضربه های سنگین مهلکی به جامعه اسلامی وارد میکنه. اسلام که مشکلی نداره، ولی خب به ما مسلمون ها و به جامعه مون داره میزنه. یعنی یک جامعه واقعا اگه میخواد
جامعه باشه، جامعه خوب باشه، بایستی این بحث امر معروف نهی از منکر که داشته باشه به نحو احسن باشه. الان جوامع بشری دقت کنید، کلا کشورهای اروپایی، کشورهای دیگه، همه سازمانهای رقابت اداری، سازمان در مورد نیروهای مسلح هست، در مورد مثلا مجلس هست، در مورد ریاست جمهوری هست، فلان، همه سازمانهایی که میاد مراقبت میکنه که اشتباه نکنن هست. این همون امر معروف نهی از منکر هست دیگه. مراقبت هایی که هست، یعنی هر امت این نیاز داره اسلام. ولی خب متاسفانه ما اونو در دایره امر معروف نهی از منکر نمیبینیم. چرا وقتی که صنعت بیدر و پیکری یک کشوری داشته باشه اینجا امر معروف و نهی از منکر نیست؟ چرا نبایستی صنعت خوبی داشته باشه؟ اگه اشتباهی شد جلوش بگیرن، این منکر جلوش میگیری. معروف اینه که شما آقا ساختارهای خوب و قوی محکمی داشته باشید، صنعتت خوب باشه، اقتصادت خوب باشه، اون چیزی که به مردم میدی، به ملتت میدی که استفاده کنن بهترین باشه. معمولا کشورهای پیشرفته بهترین میدن به کشورهای خود، به مردم خودش. بله. ولی خب برعکس، کشورهایی که دیگه درش این قاعده نیست میان بهترینا میدن به دیگران، بدترینا میدن به مردم خودش. این قاعده دیگه متاسفانه بهش عمل نمیشه. فقط خلاصش کردیم در این قضیه، در حالی که احسان در اینجا هست. امتی است، ما صحبت از امت می، خدا صحبت از امت کرد. آره، و هر جایی هم که دیدیم که گیر دادن به این قضایا و قضایای مهمتری رو هم فراموش کردن، بدونید اون کارهای ظاهری فقط برای پوشش اون مشغول کردن مردم هست. آره، مردم مشغول بکنن به این که گیر بدن، حالا مأمورین بریزن و یک زنی که روسری نداشته یا به هر حال هر شیوه دیگری ظاهر شده تبدیل بکنن به یک قضیه مهمی، در حالی که فساد وجود داره، دزدی و اختلاس وجود داره، ظلم و ستم وجود داره، قتل و کشتار وجود داره، خیلی چیزهای بسیار بسیار افتعال ساختن چیزهایی وجود داره. اونا رو هم اهمال کردن. هیچ امر معروف و نهی از منکر گویی که اونجا حضور نداره، در حالی که طرف حتی در حاکمیتی وجود داره همه بدی‌ها رو میکنه، اونجا امر معروف و نهی از منکر نیست. ولی در مقابل بعضی از چیزهایی که میخوان مطرح کنن بگن ما اسلامیم، دارن این قضایا رو مطرح میکنن. متاسفانه آره، حتی میگم که یه وقتایی میسازند بله. یه چیزهایی اختلاق میکنند تا اینکه مردم مشغول کنند از اون بله. امور اهم که بعد باشه. بالاخره یک امت اگه میخواد واقعا اون چیزی که خدا میخواد، ما بایستی احسن انجام بدیم. من یک سوال دیگه بکنم که شاید کمی فاصله میگیریم از ترتیب موضوعمون، و اون این که بحث مثال طلاق رو زدید. من میخوام رو عامتر بگم در بحث اشتباهات. چگونه احسان به خرج بدیم؟ فرض کنیم زن و شوهری با هم اختلاف دارن، چگونه احسان رو در این تعامل با هم به خرج بدن؟ فرض کنیم پدر و فرزندی اختلاف دارن، احسان چگونه به کار بره؟ همسایه ها، شریک ها، همه اینها در این باب، حتی در مسئله دعوا خیلی مواقع است که دعوا صورت میگیره و این دعوا میتونه منجر نشه به زد و خورد، میتونه منجر نشه به قتل، میتونه منجر نشه به جدایی های بیشتر، میتونه منجر نشه به از بین بردن ممتلکات هم دیگه. ولی متاسفانه در خیلی از جوامع میبینیم منتهی میشه به از بین بردن ممتلکات، منتهی میشه به قتل و کشتار، منتهی میشه، حتی من میخوام از خطاها شروع کنیم که منتهی میشه به خطاهای بدتر. مثلا دختری از خونه فرار کرده، منتهی میشه به کشتنش به اسم اینکه قتل ناموسی. و یا فرض کن زن و شوهری با هم دیگه اختلاف دارن، مرد طلاق نمیده و فرار میکنه، پا به فرار میذاره به خاطر اینکه زن رو در اون وضعیت همینطوری نگه داره سالهای سال، شاید 10 سال 20 سال اینطوری زنی بدون نه طلاق نه شوهر داره. و حالا اونایی که طبق بعضی از مذاهب یا مسائل فقهی میبینی همینطوری نگهش میدارن، در حالی که اصلا این خلاف مقاصد شریعت هست، خلاف دستورات دینیه. چرا باید این کنه اتفاق؟ گویی این که این انسان زندگی نداره بکنه، نباید زندگی بکنه، فقط منتظر اون باشه، اونم عمدن این کارو میکنه، میره شهر دیگه ازدواج میکنه. متاسفانه. بله، در اصل رابطه، اگه ما به رابطه زن و شوهر زندگیمون برگردیم که خدا فرمود که اصل رابطه اینه که معاشرت بالمعروف. بله. باید به زیبایی با هم دیگه زندگی کنن. تا زمانی که امکان زندگی به زیبایی هست ادامه میدن. بله. حتی اگه یه وقتی از یک صفتی هم میفرمان که بدت میاد،
میگه معناش این نیست که دیگه باید تردش کنی. خیلی صفات خوبی دیگه داره، فقط اون یک صفت روش تاکید نکن. یه وقتا امکان داره انسان خودش از یک زاویه نگاه میکنه، بر اساس اون دیگه حکم میکنه روی مردم که خوب هستن بد هستن. فان کرهتموهن فعسى ان تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. درش خیر فراوون باشه. همونطور که در حدیث هم فرمودن که اگه از یک مرد مؤمن از زنش بدش اومد، دیگه مچالش نکنه، خردش نکنه. از یک صفتی بدش اومد، صفات دیگه داره. آره صفات خوبی دیگه داره. و اینجاست این احسان در روابط، در دیدمون نسبت به مردم، در گذشت از اشتباهات. چرا که انسان ها همه ما یک اشتباهاتی داریم، این نقصی داریم. کمال نداریم که دیگه. خب من یک نقصی دارم، من اگه نقص دیگران رو ببینم، پس من خودم یعنی نقص دارم دیگه، کامل نیستم. اونم مثل منه، انسانه. پس چرا نقص دیگران رو ببینم، مؤاخذهشون کنم، نقص خودمون نبینم، خود را کامل ببینم. اینجاست احسان این است که همون گونه که دیگران نقص دیگران رو میبینی، بدونی که خودت هم نقص داری. این احسان هست. و نقطه جالب اینجا هست که در وقت عادی، در وقتی که همه چی خوبه، همه چی خوشه، همه چی کامله، همه چی احسان کردن در اونجا خیلی شاید خوبه، اما نه به درجه‌ای که زمانی که وضع بحرانیه، زمانی که وضع بده، زمانی که اختلاف وجود داره. در وقت اختلاف احسان کردن خیلی مهمه. در وقتی که بحرانی میاد، اون وقت احسان کردن مهمه. مشکل اینه که ما یه وقتی که وقت انسان با هم ارتباط خوب هست، حتی اشتباهات رو نادیده میگیره، خوب میبینه، هیچی گذشت میکنه، مثل اینکه رخ نداده. چون مثل اینکه دو صاحب کار با کارگرش چون نیاز داره، ولی وقتی که الان صحبت جدایی پیش میاد، مشکلات پیش میاد، دیگه رخ هم دیگه میکشن. اینجاست که اینجا دیگه احسان رو فراموش میکنی. اونجا اگه احسان داشت گذشت میکرد، الان احسان اینه که فامساکم بمعروف و تسریح باحسان در همه امور هست. با زن و شوهر هست، با کارهای دیگه، روابط دیگه، هر چیزی که هست که انسان وقتی که با هم هست به احسان باشه. اگه انسان بحث جدایی باشم، وارد به احسان که دیگه نیاد همدیگه رو متهم کنن، دروغ به همدیگه ببندن. اصل این قاعده است، احسان. درست. همه اینها. بله، واقعا خیلی مسئله بسیار بسیار مهمیه. و حالا من میخوام در چند دقیقه پایان صحبتمون پردازیم به اهمال کردن بحث احسان. یعنی بی‌توجهی کردن. هر کاری رو انجام میدیم، همه رو شلوغ بد انجام بدیم. مثال عرض میکنم، کسی که میخواد یک مطلبی رو بنویسه بد مینویسه، میخواد یک صحبتی رو ارائه بده بد ارائه میده، میخواد یک خونه‌ای رو بسازه بد میسازه، میخواد یک رانندگی کنه بد میکنه. اینه که وقتی انسان عادت کرد به این که همه چی رو سرسری و بدون اتقان انجام بده، مجموعه ای از بدها جمع میشه. جمع شدن اینا هم در نتیجه سبب میشه که اصلا انسان نتونه احسان داشته باشه. بله. و معنای احسان هم نمیدونه، اصلا تو زندگیش طعم و لذت و مزه احسان رو نخواهد چشید. وقتی که انسان خوب کار انجام ندهد، خود که نمیبیند، وقتی مردم اگه کسی بخواد کار رو به زیبایی انجام بده، وارد اعتراض میکنه. چون این کار اینطوری میکنه؟ چون انقدر به خود دردسر میدی؟ خیلی میشنم انسان چون عادت نکردیم به خوب انجام دادن. اگه کسی بخواد خوب انجام بده، موضع‌گیری ما منفیست. یا منفی که میگیم که برای چی کار انجام، یا اینکه از روی حسد باشه که چرا این کار انجام بده، اینقدر خوب باشه، و مورد تایید مردم قرار میگیره، مردم به خوبی یاد میکنن. احسان در این که رابطه های از خود فرد، حقیقتا جامعه از فرد شروع میشود. بله. اینه که ما بایستی احسان کنیم. حالا دیگران احسان کردن نکردن، در این حدیث میفرمایند که معی نباشیم، که همراه مردم، اگه مردم خوبی کردن خوبی کنیم، بدی کردن من هم مثل اونها بدی کنم. میگه نه، اما خودتو وادار کن به این که همیشه خوبی کنی، بر اساس اینکه این مبدأ توست. اینه که تو همیشه بر اساس خوبی میری. خوبی کردن، خوبی نکردن، تو خودت خوب باش. احسان کن تو. اونها احسان کردن، احسان نکردن، تو محسن باش. تو نبایستی احسانت بر اساس رفتار مردم باشه که عکس العمل نشون بدی. اگه اونها احسان کردن تو هم احسان کردی، بد کردن تو هم بدی کنی. بلکه چیزی که اسلام میخواد همیشه اینه که از فرد شروع میشه.
فرد خودشو بر این راه و روش قرار میده، میشه صفتش بشه. بله. دائما دیگه این داشته باشه، کاری به مردم نداره که مردم چه کار میکنن، ولی متاسفانه ما در جامعه وقتی میبینیم مردم هم یعنی که همه این کارو میکنن، اگه من این کارو نکنم اینطوری میشه. بله. بسیار عالی. ما 1 دقیقه تقریبا پایان برنامه داریم، اگر توصیات پایانی برنامه رو بفرمایید. یک جنبندی میکنیم که کلا ولی که خداوند از صفت خودشون هست که از اسمشون هست که محسن هست، کار زیبا انجام میدن. ما رو هم آفریده برای اینکه زیباترین کار رو انجام بدیم و بدین خاطر هم محسنین رو دوست داره. هر کس که احسان کند بنا به درجه احسانش مقربتر درگاه خدا خواهد بود و این مقام خیلی والایی است. در همه امورمون باید این احسان رو داشته باشیم. مردم حالا کسی احسان بکند نکند، من وظیفم هست که اینو انجام بدم، خوبی کنم و خوبی ها رو به بهترین وجه ممکن انجام بدم. بسیار متشکرم جناب شیخ منصور حسینی که در این لحظه با ما بودید. و احسنوا ان الله یحب المحسنین. پس سعی کنیم که در هر چیزی که انجام میدیم، چه در بخش عبادی یا اجتماعی یا عقیدتی و فکری، بهترین رو انتخاب کنیم، در زمان، در مکان، در کیفیت و کیفیت کارمون رو بالا ببریم و اون وقت کمیتمون هم ارزش پیدا خواهد کرد. به انتهای برنامه امروز رسیدیم. تا برنامه دیگر و فرصتی دیگر همه شما عزیزان به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.